ممکنه تیکه های بزرگ بالا دست گیر کرده باشن و دوستان با یک کاوش جزئی بتونن به اون تیکه ها دست پیدا کنن به رگه. در مبحث قبلی گفتم رگه ها سنگ های متنوعی ندارن. در شکارهای رودخونه‌ای در مرز مثلا کلوتا یا هر رودخونه دیگه تنوع شکار خیلی بالاست، ولی در مناطقی که شما سنگ‌های رگه‌ای هستن، یعنی تخریبی رو رگه‌های قدیم صورت نگرفته، همین رگه‌های کنونی هستن که دارن تخریب میشن و میان داخل مسیر رودخونه قرار میگیرن و شما اگر رگه‌های یک محل رو جستجو بکنین به 2 یا 3 نمونه سنگ برخورد میکنین و مثل رودخونه هایی که قبلا کاوش میکردیم که 20 نمونه سنگ رو پیدا میکردیم 19 نمونه شبیه به هم نبود، هیچ کدومش اصلا شبیه به هم پیدا نمیشه مگر یک سنگ خودش بر اثر فرسایش تیکه شده باشه همونجا که شبیه به هم در بیاد. تو شکارهای رگه‌ای معمولا این تنوع نیست و شما میتونین با یک یا دو رگ سنگ یا 2 نوع سنگ مواجه بشین. بین یا این سنگ از کجا میتونه قلط خورده باشه، یا این مسیر برای این قلط خوردن سنگ مناسبه، این مسیر برای این قلط خوردنش خوبه، اینه اینجا. یا خب این سنگ گرده عمو جان، زمانی که قلط نخورده از اون جای اون سنگا، خب از اونجا میبینید سنگا بزرگ قلط بخوره معمولا تا این مسیر رو میاد، یا از این طرف اگه قلط میخورد اینجا وای نمیستاد عمو جان، چون اینجا هنوز شیب ادامه داره. این از این مسیر عمو جان قلط خورده. همیشه ممکن عمو جان مثلا حدس و گماناتون درست در نیاد، ولی خب سنگی که از یه جا بیاد خب اونجا وا نمیسته مگر به سنگی برخورد کنه یا پوته خاری. این عقیق آبی واقعا این منطقه استعداد عجیبی، هر چی سنگ پیدا میشه یک رگه ای از عقیق آبی داره. بیان اینجا، نه از اینجا اومده اونجا، بیان نشون میده این رگش تو همین حوالی هم هستش، سنگ اونقدی چی نگرفتش، شتاب اگر میخواست از اون طرف بیاد میرفت داخل آبراه قرار میگرفت. خودتون تو مغز خودتون مسائل رو تجزیه تحلیل کنید، یک چی میرسین عاقبت که یا تیکاش اینجا کامل هست، اینجا با ژئود هم مخلوط شده، همون سنگ هم ژئود داشت وسطش. ژئودایی که در وسط اینا باشن عمو جان اگر آفتاب نبینن، این آفتاب دیده هستش، ژئودای وسط سنگ‌های آبی معمولاً حاوی رنگن عمو جان، یه رنگی دارن شبیه به آمتیست یا پررنگتر، یک نوع سبک کوارتز آبی هم هستش عمو جان که خیلی آره همه جاش هستش. منطقه کلا رگاش دست نخورده است، جایی که دست نخورده باشه عمو جان اما کسی حرکتی برای سنگ انجام نده اینجوری هستش. جایی که شما میرین مثلا میبینین که نمیتونین شما یه تیکه سنگ پیدا کنید، بعد کیلومترها بعد یه سنگا معمولا دست خورده که موفقیتی تو پیدا کردن رگا نیست. هرچی تلاش میکنین یکی یه وسط جایی رو جمع آوری کرده و همون باعث میشه یه قسمتی از پازل گم بشه. احتمال من رو همون تپا اونجا اون معدودها که رگا تشکیل میشن اینجا هم هنوز همون سنگ آبی قالبه. اگه میتونین نزدیکتر تشریف بیارن عمو جان. این آبی تراش بخوره بیرنگ نمیشه عمو جان، یا این آبی بیرنگ نمیشه، این صبر کن، این آبی بیرنگ نمیشه. بیاین اینجا، یا این سبک آبی بیرنگ نمیشه عمو جان. ولی آبی زمان تراش اگر تراش دامله بخوره رنگشو حفظ میکنه، اگر تراش تخت یعنی
حالت تخت شما تراش بدین معمولا مقداری از رنگش رو از دست میده که بر اثر عبور نور هستش. عقیق آبی هم هستش توی جایی که رنگ میکنن که به صورت قلابی باشه. آره همونجا هستش. این سوال من خودم از خودم پرسیدم، چون بعضی دوستان میگن این عقیق آبی دیگه قلابیش نیست. چرا هستش؟ همه رنگ ها هستش، رنگی نیست که نباشه. یه لحظه اینو بهش میگن دست بگیری یعنی اینو بهش میگن عقیق آبی. آفتابی جوری دیده میشه همونجا. آن خاطر میگن آفتابی جوری. یعنی مغز سنگ رنگ داره، پررنگ، فوق العاده پررنگه. راه رفتن روی کلوتا زحمت داره، یک لحظه ممکنه پای این رگه اگر تو این کلوت پیدا بشه با همین استعداد، یعنی همین قد پهنا داشته باشه، به اندازه 2 تا نیگین پهنا داره، خب باز مردش استخراج همینو میکنی بیا بشورم. یک ارزش برداشتن هم داره ولی چیزی بر نداره، چون سنگین بشیم همینجوری هم نفس میزنیم. خب این هم اینجا که گفتن جای سنگ باید رگش باشه. بیا این هم رگش همون. این رگه از اینجا امتداد داره تا سر قله. نگاه، این که گفتم این سنگ ناخالصی داره. یا ببین همه جاش ناخالصی داشت. پایین هم کوارتز داشت. نگاه اینجا هم حالت کوارتز سیلیسی داره. نگاه اینجا این رگش همینجوری تا امتدادش تا بالا بگیر، همه تیکاش ریخته. اینجا وسط اینجا شروع رگ است دیگه، تا بالا تا سر قلم همین حالتو داره. حالا بریم تو مسیرهایی که سنگ‌های رسیده‌تر و بهتر یافت بشه. اینجا هنوز کلوتا حاوی ریزه سنگن همونجا، و سنگ‌هایی هم که وسط اینا پیدا میشه معمولا مقداری ناخالصی دارن. هرچی این کلوتا به خلوص بالاتری نرسیده باشن، رگه‌های قطورتر هم که پیدا میشه خلوص بالاتری داره. این بر اساس تجربه خودم بگم همونجا جایی که من رفتم که این سبک کلوتو داره، اگر روش سنگ نباشه، مثل اینجا که پر سنگ هستن، رگه های کوچیک مغزدار شدن ولی رگه های بزرگ همونجا مغزدار نیست، وسطش به یک چیزی خط شده که ناخالصیه. اینجا شجر هم دارم، یه نوع سبک شجر دریایی هست. این ارزش استخراج نداره همونجا، ارزش کاوش هم نداره. برای چی؟ چون رنگ سنگ قهوه‌ایه. قهوه‌ای تو بازار مشتری پسند نیست همونجا. یکی زرد خالص مگر مصارف کاروینگ داشته باشه همونجا، والا مشتریش تو بازار کمه. این هم یه تاوله، تو دستت بگه خود دیگه، یه تاول هستش، کلا یه تاوله. از مسیر آبرا کلا خارج شدیم ولی با آدمی حاشیه میریم تا برسیم به آبرا. هم مسائل این طرفی که هستش ببینیم چیزی اگر سنگریزم یا اگر سنگریزه ها تو بغل کوه همین حالت رو داشته باشه، شما میبینید سنگریزه ها تو یک امتداد هستش، یعنی اینجوری هستش، یه خط هست سنگ داره، رگه از همون خطه. اگر دیدین یک پهنای مثلا از اونجای سنگ تا اون طرف داره سنگ رو زمین هستیش، رگه شما این حالت رو داره. یعنی این خیلی ساده به سرعت شما میتونید با یک ترانشه اکتشافی در وسطش به صورت این خلافش جای رگه رو تشخیص بدید.
هرچند رگه‌هایی که گم بشن با یک ترانشه اکتشافی بلابه یا زبدری شما میتونین یک ترانشه بزنین این حالت زبدر یا بلابه باشه، به رگا معمولا دست پیدا میکنین. اگر مسیر رو یک کم هم حتی درست حد زده باشین به رگاها دست پیدا میکنین. ببینید این کلوتا یه خورده چی بشه همونجا، یه خورده از این حالت سنگی بیاد بیرون که اگر سنگی هم پیدا بشه مغزدار باشه. هنوز سنگای با قطر کوچیک مغز دارن و سنگای با قطر بالا هنوز ناخالصی دارن. منطقه ناشناخته یه جوری هستش که نمیدونی کجا میخوای بری. اگه عمو جان چی میکنی بریم داخل این آبراه قرار بگیریم ها، یا از اینجا بریم اون سمت، از اینجا بریم اون سمت، اون سمتش کجاست؟ بیا یه رگه بیا. یا گوهن میشه میگه طرف رفتم یک روز تو کوه یه رگه پیدا کردم. اون اتفاق میشه به شما رگه پیدا کنین. یا پانوی رگه رو بگیرم اونجا. اصلا من تا اینجا هم نمیدونستم هم چی رگه هستش. نه 20 سان عقیقم هستش وسطش برین نه ناخالصی داره. هنوز این سنگا حذف نشده از وسط این خاکا. حذف که شد رگا رسیده میشن. این بر اساس تجربه 20 سان رگه عقیق ولی با ناخالصی داره. این بر اساس به اتفاق پیدا شد. گاهن میشه مثلا شما توی مسیری راه میرین دنبال یه چی دیگه میگردین و رگه پیدا میشین، ولی امتداد رگه ها رو اگر بتونین تشخیص بدین تو ذهنتون و تجزیه تحلیل بکنین معمولا اون شکار 100% موفقیت آمیز خوب هستش. یا شما الان این رگه اینجوری داره میره همونجا، یا اون نوک قله رو میبینی، اون نوک قله اینجوری بگیر، یا امتداد. نه من تو فیلم ها قبلا گفتم امتداد تشابه امتداد، هر کدوم دنبال این رگه داره اون سم میره. اینجا نارسه همونجا، اینجا حالت ناخالصی داره. میریم ببینیم این رگه که الان زیر پای ما قرار داره آیا جایی هستش که به پختگی خوبی رسیده باشه. به زبان ساده این مسیر رو ادامه بدیم. پره وسط این به صورت رگای تزریقی وسط اینا پر است اما از سنگ آبی. خب بچه های طرف قاین اینجا الان محدوده اون طرف قاین هستی. بچه های طرف قاین دارن شجر استخراج میکنن. شجر کجا؟ بمرود، همون شجر تک درخت های سیاه. شجر تک درخت سیاه معمولا مال منطقه بمرود هستش، مال بمرود و قاینه. باز بین شجر تک درخت و این عقیق آبی شجر تک درخت موجه تر است دنبالش رفتن. یا اون رگه اونجا، این رگه داره اینجا به پختگی بهتری میرسه. یا رگه پهناش کم شده اینجا. حجم سنگ آبی رو زمین فقط تیکه تیکه. البته این تیکا برای نگین ساز خوبه. نه این سنگا برای چی هستش؟ حالا بعضی میگن اینا جوغن هستش، درست هستش همونجا، ولی این هر جایی جوغن رو سنگ کربنات کلسیم معمولا حکاکی میکردن همونجا، چون سنگیه که فرسایش نداره و جوغن هایی که روی سنگ های فرسایشی رسوبی دیگه هستن مثل این نوع سنگ دیگه، اینا معمولا یا جای برای کوبیدن بودن یا جای بوده که آب میکردن پرنده ها تو فصل بهار که خودش آب بشه و بعد روزای چند روزی که بارون نمیاد از اونجا آب داشته باشه. من این رو از چوپون شنیدم، گفتم اینجا چقدر این سنگای حالت کاسه‌ای داره،
میگه اینا رو قدیم همینجوری چون سنگش خیلی قابل تراش هستش، میگه اینجوری میکردن که آب داشته باشه، اگر چوپونی هم بیا آب بشه بتونه از اینا برداره. بعدش عمقش تا این قدم برسه همونجا، چون سنگ سبک بوده کندنش. و مسئله جوغن درست هستش ولی نه روی این سنگا. آره هر چی شما سمت جایی بریم که مثلا یا اونجا باز کلوتاش یک جوری هستش، همونجا کلوتاش جوری هستش سنگش نسبت به بالا کمتر. من چرا دارم همونجوری سریع حرکت میکنم؟ من سعی دارم خودم رو بو کلوتا برسونم. من از جایی که از موتور پیاده شدم سعی دارم خودم رو بو کلوتا برسونم. جایی که از لحاظ من سنگ خالص یافت خواهد شد اون سمت است. ولی برای مثلا این برای توضیح هستش، جایی که طرف میاد دم کار رو نگاه کرده بعد میبینه اینجا که سنگی نداره، همش یه مش ناخالصه به در نخوره، همونجا مسئله رو برمیگرده عقب گرد. بعضی جاها رو باید شما کاوش های طولانی انجام بدید، یعنی مسیرهای دیگر هم امتحان کنید. جای شاید در وسط یک جا یک تپه باشه که سنگش به رسیده باشه، مغزدار رسیده باشه و بقیه سنگا حالت نیمه خام داشته باشه، نیم پخته و نیم خام. اصلا حالتی دارن که استخراجشون فقط برای کارهای کاروین خوبه. بیان همونجانی اون رگه اونجا باید اینجا هم هستش، هنوزم خامه، هنوزم رگش خامه. این پانو سنگ همونجا نیا کن، این رگه اصلا جوری باشه که اگه خالص هم باشه همونجا کی از اینجا که هیچ نوع وسیله‌ای امکان نداره بیاد تو اینجا اصلا بتونه تو این کلوتو مگه حیوانی باشه، یه مثلا قاطری الاغی چیزی باشه که بتونه مثلا اینا 2 تیکه از اینا ببره. اینا هر تیکش 50 کیلو همونه. این تیکه مثلا ایوا آبی خوبی شده. اون رگه پارپانا هنوزم قالبه. خب یه مسیر این دیگه این رگه قابل چی نیست همونجان، یعنی ارزش کاوشو نداره. بریم یه مسیر جلوتر که یک رگای پیدا بشه که ارزش استخراج داشته باشن. هرچند ما قصد استخراج نداریم چون حین فیلم برداری سنگین میشیم و فقط پیدا کردنش مد نظر ما هستش. جاهای برش خوردگی طبیعی ها بین این 2 تا قله رو میبینی همونجا یه حالت وی شکل رو داره. بیشتر اگر مثلا طرف یه جوری هستش که نمیتونه زیاد پیاده روی کنه، همین وی عمق وی رو بگرده، وسط وی رو بگرده. معمولا بیشتر جا فرسایش کنار رگا بیشتره، رو بیشتر جا گفتم نه تو همه جا. من جاهای دیدم که رگه فرسایش نداشته، کنار رگه فرسایش نداشته، ولی تو بیشتر جاها که دیدم رگا بیشتر، اطراف رگا بیشتر فرسایش داشته. تو فیلم ها این شیبا خیلی ضعیف دیده میشه، در صورتی که اینجا شیب خیلی تند هستی. یعنی این همینجوری داره منو تماشا میکنه، چند بار خورده زمینم اینجوری. یا اینجا نه اون شیب خیلی تنده، بعدش جا شیب 80 درجه است که من تو فیلم ها دیدم فکر میکنی 40 درجه از شیبا. رو اون کلوتا خودم بعد جا شیب دیگه بعدی هست که مثل دیواره تقریبا 80 درجه هستی. سنگا باید بردارم. چرا چی؟ برش نه بعد باش باش باش. این شنریزهای آبی اگر تو تاملر هم قرار داده بشن که مصارفی نداشته باشن همونجا
تو تاملر هم قرار داده بشن اینا برای تاملر زدن خیلی زیبا در میاد. عقیق آبی نسبت به عقیقای دیگه کم هستش.